قبلی دیدید که یه نفر سعی کرده بود یه جی کلاس 120,000 یورویی رو از امید بدزده و امید در عرض 3 ساعت دستگیرش کرد. حالا متوجه شدیم که این 120,000 یورو فقط یه تیکه از کیک بوده و کلاهبرداریش نزدیک به 2 میلیون یورو بوده و تو این ویدیو قراره که به این موضوع بپردازیم. امید 120,000 یورو سعی کرد از تو بدزده. دقیقاً. ماشین توی 3 ساعت پیدا شد. پیدا که نشد، پیداش کردین. درسته. ما خودمون پیگیر مسئله بودیم که با کمک کامیونیتی، کمک مرسدس بنز، کمک تماشاچیامون و همچنین با کمک پلیس آلمان تونستیم ماشین خودمون رو پیدا بکنیم. وگرنه اگه ما همینطور نشسته بودیم سر جای خودمون هم پولمون رفته بود هم ماشینمون. و حتی اون شخص رو دستگیرم کردن. و الان برای من سواله که چه اتفاقاتی این وسط اتفاق افتاده؟ همون روز که دستگیرش کرده بودن طبق قانون آلمان طرفو دستگیر کردن، بردنش بازداشتگاه و ماشین رو به ما دادن. بعد که بردنش تو بازداشتگاه خب تمام مشخصاتش رو ازش گرفتن و طبق قانون آلمان اگه مثلا طرف خلاف خیلی بیشتری از این نکرده باشه یا فراری نباشه اول میذارنش دوباره آزادش میکنن تا دادگاهش بشه و خب این کارو با اون شخص کردن که اون شخص هم حتی یعنی آزاد شد همون روز آزاد شد که بعدش هم تو ویدیو قبلا نشون داده بودیم که با کمال پررویی چون که ما آبروشو برده بودیم تو تمام اینترنت این خبر رو پخش کرده بودیم و دیگه تا کشور خودش چون که طرف خب عرب بوده یه اخبار رسیده بود که این آقا دزده با کمال پررویی تهدیدمون هم میکرد. روز روشن اومد از ما 120,000 یورو خواست بدزده، به محض اینکه پول اومد که به حسابش سوار ماشین شد و فرار کرد به جای اینکه ماشین رو به ما تحویل بده. بعد از اینکه ما دستگیرش کردیم، آبروش رو تو اینترنت بردیم، اسمش رو پخش کردیم، دیگه پیش تمام فک و فامیلش هم آبروش رفت و حتی ما رو تهدید میکرد و زنگ میزد و حتی فحش ناموسی میداد که چرا دارین اسم منو خراب میکنین. یعنی مثلا میخواست دلمون هم واسش بسوزه که از ما خواست دزدی بکنه. بعد میگفتی ببخشید تو دزدی کردی یا طرف نمیدونسته که با یه ایرانی در طرفه. دقیقاً. من حتی شنیده بودم که پروندهش خیلی سنگین تره و تازه دستش رو شده بوده بعد از اون داستان. یعنی تازه بعد از اینکه ما انقدر سر و صدا کردیم پروندهش رو شد که ایشون یه چیزی در حدود 6 ماه بیشتره داشت تو آلمان کلاهبرداری میکرد. واو 6 ماه کلاهبرداری میکرد. دقیقاً. و یه مبلغی در حدود 1,700,000 یورو تازه تا الان کشف کردن. نزدیک 2 میلیون یورو سر مردم تو آلمان کلاه گذاشت تا چی؟ تا با ما طرف شد. کار خیلی اشتباهی کرد. با ایرانی نباید طرف بشی. ما نمیذاریم کسی چیزی از چنگمون در بیاره. درسته؟ اتفاقی که افتاد اینه روزهای بعد تهدیدمون کرد که ما هم خب خیلی ریلکس و اینا، ما که از اینطور آدما نمیترسیم، به پلیس گزارش دادیمش به وکیل و اینا و یه چند روزی سر و صداش خوابیده بود و پلیس جنایی خب خیلی سفت و سخت دیگه بعد این سر و صدایی که ما کرده بودیم دنبالش بود و داشت بررسی میکرد که چه خلافایی کرده و خود پلیس به ما گفته بود دمتون گرم چون که شما کیستون انقدر داره سر و صدا میکنه، چون که چنلتون انقدر معروف هستش، ما الان دستمون خیلی بازتره تو بررسی، چون که پلیس آلمان هم بعضی جاها دستش بسته است، اون کارهایی که دوست دارن بکنن نمیتونن بکنن، ولی چون که خب ما خیلی سر و صدا کرده بودیم و حتی این کیس هم دیگه تو اخبارام دیگه پخش شده بود. برای اینکه شما بیننده بهتر بفهمید یه ویدیو هم گرفتی تو کانال آلمانیت. الان اون ویدیو تو کانال آلمانی چقدر ویو خورده؟ فکر میکنم نزدیک 1 میلیون ویو خورده تو چند هفته. نزدیک 1 میلیون. بچا اینجا براتون میذاریم. یعنی آلمان جمعیتش به اندازه ایرانه، 80 میلیون نفره که 1 میلیون نفر ویدیو رو دیدن. آره دقیقاً. خب قبل از اینکه اصلا ما این ویدیو رو بذاریم اون روزی که اون اتفاق افتاد ما اصلا لایف بودیم. تو اینستاگرام هم لایف رفتم و به مردم میگفتن این بنزمونه ماشین دزدیده شده که پارت اول ویدیو ما تمام اینا رو توضیح داده بودیم. حالا تازه گرفتنش دیگه هم دائم زندانیش کردن چون که دیگه دستش رو شده. بعد از این سر و صدایی که ما کردیم. یعنی این کلاهبرداری که کرده بود 120,000 تا سری جی کلاس با تو، این باعث شد که اینقدر کیسش سر و صدا بکنه چون که تو دستش رو کردی و تو 3 ساعت دستگیر شد که پرونده دیگه‌ش هم اومد بالا. خب یعنی پرونده دیگه‌ش هم اومد بالا و پلیس تازه فهمیده بود بابا این شخص اوکی یه جی کلاس دزدیده ولی بیشتر از جی کلاس بوده. 1,700,000 یورو کلاهبرداری داشته و همش رو شد. واقعا دمت گرم. امید فروشنده ماشین دیگه هم اومدن شخصا به تو زنگ بزنن یا پیام بدن بگن آقا ایشون سر منم کلاه گذاشته؟ خیلی زنگ زدن به من که میگفتن سعی کرده سرمونم کلاه بذاره و داشتیم باهاش دیل می‌بستیم و خوب شد که این اخبار بهمون رسید. متوجه شدن بعد دیلشون دیگه انجام نشد. خدا رو شکر. بعد سوالی که ازت دارم اینه که چطوری تونسته 1,700,000 یورو کلاهبرداری کنه؟ خب این شخصی کاری کرده بود که حتی واسه ما هم الان تازه ثابت شده. قبل از اینکه این آقا به ما جیو بفروشه با ما تماس داشته از چند وقت قبل و سعی کرده بود به ما یه رولز رایس کالینن 500,000 یورویی حتی بفروشه. الان من تو اخبارام که خوندم و پلیس جنایی هم
به من گفته این کارش این بوده که بخصوص با مشتری خارجی، مثلا طرف میرفته نمایندگی رولز رویس، بعد مثلا میگفت من میخوام یه رولز رویس کالینن بخرم، از این رولز رویس میاد ماشین رو نگاه میکرد، عکس و اینا میگرفت، بعد میفرستاد واسه مشتریاش سراسر دنیا، حتی تو خارج، خودش عرب بوده و مثلا به مشتری عرب سراسر دنیا میفرستاده و حتی تو اروپا هم به چند تا نمایندگی میفرستاده این عکس‌ها رو. بعد مثلا روز دوم یا با ویدیو کال دوباره میرفته تو همون نمایشگاه و میگفته مثلا آره این اون ماشینیه که میخوام بهت بفروشم، این ماشین خودمه تو نمایشگاه و من اینجا این ماشینمو واسه فروش گذاشتم فقط تو نمایشگاه، ماشین خودمه. و خب دیگه طرف باورش میشد و پول واسش میفرستادن. یا حتی یه چیزی که دیگه آدم واقعا پشماش میریزه این بود که خودش و مثلا مشتریش میرفت تو نمایندگی که خودش تنها روز قبلش رفته بود و مثلا به فروشنده میگفت ببین من با دوستم اومدم دوباره ماشین رو نگاه بکنم، اگه میشه من و دوستم تنها پیش ماشین باشیم، یکم اسپیس خودمون رو بذار. بعد ولی دوستش نبود، مشتریش بود و به اون مشتری میگفت این ماشین خودمه، این کلید ماشین، این همه چیش میتونم خودم ماشین رو بهت نشون بدم اینجا. جالب. بعد چقدر این جرأت داشته که مثلا از این نترسیده که دستش رو بشه. دقیقاً. خب اینم دیگه به مرور زمان اومده الان ثابت کردن 1,700,000 یورو، یعنی به تومن چقدر میشه؟ من 1,700,000 یورو. آخه بستگی داره که ویدیو که آپلود میشه، یعنی امکانش هست که متاسفانه ویدیو تو تایمی که آپلود میشه دیگه چه میدونم یورو رسیده باشه به 120,000 تومان، ولی با قیمت الان که 110,000 تومانه دیگه خود ضرب کن چقدر میشه. بخوای ضربش کنی باید آیفون رو کج بگیری یا اینطوری بگیری بهت نشون نمیده به خاطر استفاده، کجش کنی ضرب در 110,000 تومان، 187 میلیارد، یعنی 187 میلیارد تومان کلاهبرداری کرده. 187 میلیارد کلاهبرداری کرده و من حدس میزنم با این پولایی که کلاهبرداری کرده دیگه انقدر سرمایه جمع کرده بود که میرفت خودش ماشین میخرید با پولای دزدیش. یعنی اوایل کارش میرفت نمایشگاه، ماشینای نمایشگاه رو نشون میداد، بعدش امثال اون جی که اومد سرمون کلاه بذاره دیگه خودش میخرید ماشین. و الان چیزی که جالبه خودش پناهنده بوده، یعنی یه پناهنده‌ای که اومده اینجا و کلا سوء استفاده کرده از سیستم. حالا چیزی که هستش از این 1,700,000 1,500,000 شو فرستاده به حساب‌های تو خارج که دیگه کسی هم دسترسی نداشته باشه. این پول دیگه رفته به طور کل. یعنی الان تو پیش خودت فکر کن 5 سال میره زندان، این دزده از سوریه اومده، حالا خودت فکر کن 1,500,000 بابت این پول 5 سال هم بره زندان، بیاد بیرون این پول الان فرستاده باشه سوریه، 5 سال دیگه با این پول با 1,500,000 یورو خب خدایی میکنه. آره. خیلی کارا نه خدایی میکنه. آره دیگه ببین این نقطه ضعف آلمانه. تو ایران اینجوریه که اگر تو بدهکار یه نفر باشی ازت شکایت بکنه میری زندان، خب تو باید پولشو بدی. ولی آلمان اینجوریه که مثلا من الان 1,000,000 یورو اگه بدهکار امید باشم، امیدم کلی مدرک از من داشته باشه، تو بیا از من شکایت بکنی، من اعلام ورشکستگی بکنم، چی میشه امید؟ چیکارم میکنن؟ هیچی. زندان میرم؟ نه. زندانم نمیرم. تو فقط زندان میری اگه واقعا کلاهبرداری کردی. اگه مثلا پولم پیشت باشه و تو ورشکستگی اعلام بکنی و نتونن بهت ثابت بکنن که این کلاهبرداری بوده، زندان نمیری. بعد امیدم به پولش نمیرسه، یعنی این وسط دولت هم نمیاد دیگه امید جان میگیرن ولی پولمو نمیگیرن. آره بابت پول اینجوری که خیلی بده. بعد این خیلی هم اینجوری میومدن کلاهبرداری میکردن، یعنی من خیلی‌ها رو میشناختم که اینجوری میومدن مثلا پول میگرفتن، یه جوری به پول میرسه بعد کلاهبرداری میکردن. بعد قسمت ناراحت کنندش اینه که 1,700,000 یورو کلاهبرداری کرده بوده و این داستان تموم نشده بوده. کلاهبرداری بعدیش 120,000 یورو بوده که از شانس بعدش خورده به امید و اونجا دستش تازه رو شده دیگه. کار و کاسبیشو خوابوندیم. اونم تو 3 سال. اول سر داستان استوریا که ما میذاشتیم هنوز ویدیو رو نذاشته بودیم، زنگ زد تهدید میکرد و اینا که البته ما از تهدیدهای اینطوری نمیترسیم. بعدش که تازه ویدیو رو دادیم بیرون دوباره واتساپ فرستاد که ما رو تهدید بکنه. یه عکس فرستاده بود که فقط یه بار میتونی بازش بکنی که از چهره من یه اسکرین شات گرفته بود و دوباره فحشای ناموسی میداد. دوباره اومده تو رو تهدید کرده. دوباره. عجب آدم بی‌ناموسی بوده. و ما هم خب همون عکس رو بازش کردیم با یه گوشی دیگه از اون عکس گرفتیم. ما اینطور آدما خب زیاد جدی نمیگیریم، ما ترسی نداریم از آدمای اینطوری، خب که بخوام وگرنه ما به اینجای نرسیده بودیم که الان رسیدیم. و ولی خب همونا رو دوباره دادم دست وکیل. در از مثلا 2-3 ساعت بعد اینکه من این تهدید دومو فرستادم واسه وکیل، پلیس جنایی به من زنگ زد گفت تمومه. گفتم منظور شما؟ گفتن تمومه دیگه، دستگیرش کردین گرفتیش دائم زندانش کرد. این آقای خب دوباره شب قبلش تهدید کرده بود که من روز بعدش داشتم با پلیس حرف می‌زدم. بعد من به پلیس گفتم من نمیدونم خود اون شخصو گرفتین یا نه، چون که این تازه دیشب دوباره تهدید کرده، اگه شما اصلا 1-2 روز پیش کسی رو دستگیر کردین این خودش نیست، حواستون باشه. و پلیس گفت نه 1 ساعت پیش و گفتن گوشی‌هاشو کامپیوترشو توقیف کردیم و اون مسیج‌ها هم که واسط فرستاده ما هم داریم می‌بینیم الان. یعنی گفتن خودشه که ما الان دستگیرش کردیم. و خود پلیس هم حتی به من گفته بود که به خاطر اون فشاری که روی این پرونده بوده، به خاطر ویدیوهایی که ما می‌ذاشتیم که اینقدر سر و صدا کرده بود، این خیلی کمک کرد به پلیس که پلیس هم دستش باز شد و راحت‌تر تونست با دادستان همکاری بکنه
کنه که اینو زودتر دستگیرش بکنن و دیگه دائم بندازنش زندان. وگرنه هنوز که هنوز داشت کارشو ادامه میداد تو این مملکت. ببین چقدر بده. ولی خیلی بعد من دارم به این فکر میکردم که اگه مثلا سوار ماشین میشد میگفتم میرفتون برای مرز دیگه تمام بود، یه پولم میپرید. این هدفش اون بود تو همون روز هنوز به دست کم 2-3 نفر همین ماشینو بفروشه، مثلا هنوز به یک کسی دیگه همون ماشینو بفروشه دوباره فرار کنه، بعدش این ماشین دوباره به یک کسی بفروشه و بذاره و بره. یعنی با این ماشین مثلا یه 500,000 یورو فقط با این در بیاره. یه سوال ازت دارم، اگر مثلا همون موقع یا چه میدونم بعدش آقا مثلا تو نمیفهمید این کلاهبرداریه، مثلا میرفت دوباره دیگه اون ماشینم میفروخت 2 میلیون یورو کلاهبرداری میکرد، بعد از آلمان میزد بیرون چی میشد؟ هیچ اتفاقی نمیافتاد. قبول داری؟ آره دیگه هممون پولامون رفته بود. آره همین الانم که توی آلمانه خب اون کسایی که کلا سرشون رفته 1,700,000 دیگه رفته. اونا میفهمن، یعنی آدما میفهمن با این پول دیگه رفته، دیگه کاری نمیتونن بکنن چون پولی نداره. حالا 5 سالم بره زندان، 10 سالم بره زندان، پول مردم که بر نمیگرده. به خاطر کلاهبرداری میره زندان، 1 2 به خاطر تهدیدایی که کرده. البته آلمان کسی به خاطر تهدید به اون صورت زندان نمیکنه. مثلا حدس رو چیه به خاطر تهدید؟ این تهدید اضاف میشه به کیسش، یعنی واسه همین تهدید زندان نمیرفت، ولی به خاطر این تهدیدایی که کرده جرمش الان بیشتر میشه. مثلا قراره الان 5 سال واسه کلاهبرداری بره زندان، به خاطر اون تهدیدی که کرده هنوز 1 سالم بهش اضاف میکنه. خب تو این چند سالی که تو این کار هستی تا الان چقدر شده که مثلا آدما اومدن سعی بکنن سرتون، یعنی سر شرکتتون کلاه بذارن؟ ما هزاران ماشین تو این چند سال خریدیم و فروختیم. کلاهبردارم بالاخره هستش، ولی ما سیستم‌های خودمون رو داریم که اینطور چیزا رو تشخیص بدیم که معمولاً کسی نتونه سرمون کلاه بذاره. مثلا تو این 1 ماه اخیر تا حالا چند بار شده که مثلا یه نفر یکی از بچه‌ای که باهات کار میکنه مثلا بیاد اینجا بگه امید می‌خواست یه نفر سرمون کلاه بذاره ما سری فهمیدیم؟ ببین بعضی وقتا کیسا بودارن. مثلا ما درخواست شک می‌کنی یعنی سری؟ آره دیگه، مثلا یه نفر میخواد بهت ماشین بفروشه ولی میگه من تمام پولشو نقد میخوام، مثلا 200-300 هزار یورو نقد میخوام. تو بخوای جنسی تو آلمان بخری از 10,000 یورو به بالا باید حواله بزنی، یعنی به خاطر پولشویی اجازه نداری همشو نقد بدی. ولی مثلا کسی بیاد مثلا بگه میخوام ماشینو بفروشم ولی فقط نقد میخوام پولو، این باعث میشه که یا خودش خلافکاره یا مثلا میخواد با این پول فرار بکنه که مثلا حساب به حساب نشه. چک هم نداریم ما تو آلمان یا تو اروپا. اگه دقت کرده باشی ایران یا حتی دبی هم خیلی با چک کار میکنن. تو تا حالا کسی به چک داده از موقعی که تو آلمانی؟ من ندیدم. تازه اصلا چک هم درست نمیدونن چی هست. بعد یا مثلا درخواست سند میکنه، کسی میخواد به ماشین بفروشه و مثلا میبینی سندش اصلا به نام کسی دیگه است ولی کسی دیگه میخواد ماشینو بفروشه. اینطور چیزا هستن که دیگه باید موقع فاصله بگیری از اون معامله. بگی بهتره معامله رو نکنم چون که بوداره. یه ضرب المثل انگلیسی هست که میگن if it looks like shit and smells like shit it is shit. ببخشید که میگن اگه شبیه گوه و بو گوه میده احتمالاً گوهه. آره دیگه. خیلی جالبه، یعنی اگه تا شک کردی بعد سری مثلا بکشی کنار. دقیقاً. واقعا از ته قلب امیدوارم که این کسی که اومده مثلا یه همچین کلاهبرداری بزرگی کرده توی آلمان، ببین حداقل یه 10 سالی بره زندان. ببین این حقشه، یعنی مثلا به نظرم بخشش رو همچین آدمی واقعا اصلا معنی نمیده، چون که اینقدر یارو پررو بوده که اومده کلاهبرداری کرده، نفر اول و دوم هم نبوده، مثلا نفر چه میدونم 15می بوده، امید سعی کرده کلاهبرداری کنه، بعد که مثلا دستش رو شده تازه زنگ زده، تهدید کرده و پروبازی در آورده. اصلا لیاقتش بخشش نیست. امیدوارم که هر چه زودتر اینو ببرنش زندان و آبخنک بخوره. دقیقاً. و امیدوارم که شما هم که دارید این ویدیو رو میبینید همیشه شاد و سلامت باشید و هیچ وقت به طور اینجور آدما نخورید. دقیقاً. من همیشه میگم آدم پشت کار داشته باشه، آدم نیت خوب داشته باشه، به همه هدفاش میتونه برسه تو زندگی، ولی آدم باید نیتش خوب باشه. دقیقاً همینه. مرسی که این داستان رو دوباره برای ما توضیح دادید. قربونت. بای بای. بای.